و مطمئنا روش شاید همین حضور میلیونی شما در مسابقه پیام کوتاه ما نشون میده که چقدر عزیز هست. فرقی نمیکنه استقلالی، پرسپولیسی، کسی که اصلا اهل فوتبال نیستن، همه دوست داشتن ناصر اجازی، دوست خواهند داشت. مطمئن باشه به ذات فیزیکی شاید الان بین ما نباشه، شاید دیگه نتونه بیاد روی صندلی بنشین، اما یاد و خاطرش همیشه در اذهان خواهد بود و مطمئن باشن همه اهالی فوتبال که امثال ناصر اجازی، کسانی که راست میگن، دروغ نمیگن، کرنش نمیکنن، خم و راست نمیشن مقابل رؤسا و حرف حق میزنن، حرف دل مردم رو میزنن، همیشه عزیز خواهند بود و این اشکی که مردم میریختن در مقابل بیمارستان ای دوست ای دوست از دست من که منم زنده به بوی تو، به گل روی تو. ای دوست ای دوست بنشین با من و دل، بنشین تا برسم مگر به شب موی تو. تو نباشی چه امیدی به دلم خسته من، تو که خاموشی بی تو به شام و سحر چه کنم با غم تو.